بیا تا به یاد بدم چجوری خوشمزه ترین هندی یا بندری که تا حالا خوردی یا درست کنی. اصلا از خود بی خود شدم. امروز میخوایم یه هندی بندری اسمشو هرچی دوست داریم بذاریم با هم دیگه درست کنیم. متفاوت از حالا این آموزشایی که همه جا هست اینور اونور، یه هندی واقعی شبیه نوستالژیای قدیم و اصلا بفهمیم که هندی چی جوری باید درست بشه که اون لذت واقعی ازش ببریم. خب حالا یه نکته هست. نکته چیه؟ نکته اینه که بعضی جاها تو حالا شهرهای ایران مخصوصا اونی که سوسیس خالیه با پیاز و بهش میگن هندی، اونی که سیب زمینی داره میگن بندری. بعضی جا اصلا کلن به اون که هندی داره، اون که سیب زمینی داره و سیب زمینی نداره کلن میگن هندی. بعضی جا به دوتاش میگن سوسیس بندری. هر جور شما دوست داری اسم بذار. من امروز هم با سیب زمینی هم بدون سیب زمینیشو درست کنم، چون اصول اولیه هر دوتاش یکیه، فرقی نداره. قضیه اینه که برای مواد اولیه شما هر چقدر که سوسیس برداشتی حداقل باید به همون میزانم پیاز استفاده کنی. یعنی این پیازش هرچی بیشتر باشه که خب بهتره، ولی دیگه حداقل به اندازه سوسیس ها باشه. یعنی اگر نیم کیلو سوسیسه نیم کیلو هم پیاز باشه. مواد اولیه رو که داخل دیسکریپشن می نویسم کامل. و مسئله بعدی هم این که فلفل دلمه توی رسپی های بعضی ها هست، مثل رسپی های آبادانی ها. توی رسپی های بعضی جاها نیست. من به شخص خودم هم طعمش رو دوست دارم هم دوست ندارم فلفل دلمه توش دیده بشه، برای همین نگینی خوردش میکنم. توصیه میکنم باشه، حالا هر کی اگه دوست نداشت میتونه یکم کمش کنه. فلفل دلمه جزء اصلی این غذا نیست، ولی توی یک سری رسپی ها میذارنش. برای طعم تندش هم ما یه سری فلفل قرمز از این خوشگلا به به دیگه بالاخره هندی باید تند باشه. خب اولین مرحله ما سیب زمینی هامونو خورد میکنیم. چرا؟ چون باید یک حرارت ملایمی بدیم. این سیب نباید کامل پخته بشه. سیبا رو ما خورد میکنیم که این سیبا رو بذاریم یه حرارت کمی ببینه. چرا؟ چون تو مرحله سرخ کردن نمیخوایم این له بشه. اگه سیب خیلی بپزه تو مرحله سرخ کردن له میشه و اصلا خوب نیست. قطعاتش هم خیلی ریز نزنی، زیر دندون هرچی حس بشه جالب تره. مقدار سیب زمینی هم دل بخواهه. حالا ما که یه مقدارش هستم با سیب زمینی درست میکنیم، یه مقدارش بدون سیب زمینی. انتخاب این که کدومش خوشمزه تره با شما درست کنین و حتما بهمون اطلاع بدین. هر دو تا رو درست کنین و بهمون بگین که کدومش خوشمزه تره، با سیب زمینی یا بدون سیب زمینی. قطعاتون سعی کنین همه یه سایز بگیرین که طول زمان پختش تقریبا با هم برابر باشه، چون اگه یک سایز نباشه طول زمان پخت متفاوت میشه و ممکنه مثلا یکی از سیب زمینی ها خیلی له بشه، اون یکی مغزش نپخته بمونه. سعی کنین که یه سایز باشه، خیلی تفاوتی نداشته باشه. خب تابمون رو میاریم
و سیبا رو میریزیمش توی تاوه. دستاتون هم از قبل حتما شسته باشین، سطح کارتون رو تمیز کرده باشین، میزتون و وسایلتون رو، که مدام نیاز به این نداشته باشین که وسط کار از چیزهای مختلف استفاده کنیم. خب سیبامون رو میریزیمشون توی آب در حال جوشی که باید جوش می بود که یادم رفته قطعش کن. الان روشنم نمیشه. چرا؟ تا سیب زمینی هامون داخل آب جوش قراره یه غل بخوره و زیادم نذارین بپزه، در حدی که سطح سیب زمینی پخته شده باشه ولی یه کوچولو هنوز اون مغز سیب زمینی صفر باشه، تا همونجا کافیه. چون بیشتر بپزه سیب زمینی له میشه، ما میخوایم بافت سیب زمینی سفت بمونه. خب تا سیب زمینی اوکی میشه، ما پیازمونم خورد میکنیم. پیاز درست برای هندی پیاز نگینی نیست، پیاز باید خلال بشه و خلالای بلند که زیر دندون حس بشه ولی سفت هم نباشه. سعی هم بکنین باریک بگیرین. ببینین خیلی باریکه، شما از نزدیک باریکه، خیلی درشت نیست پیازا. سبک درست کردن پیازم توی سوسیس هندی یا سوسیس بندری این نیست که متاسفانه همه دوستان برمیدارن همه مواد رو از قبل جدا جدا با هم سرخ میکنن، پیازش رو جدا سرخ میکنن، سوسیسش رو جدا سرخ میکنن. خب این مواد اصلا طعمشون به هم دیگه. ببینید سوسیس وقتی سرخ میکنی، بافت روی سوسیس اگه دقت کرده باشی وقتی سرخش میکنی یه حالت سپر دفاعی میگیره، یه حالت خشکی میگیره، باعث میشه دیگه اون مواد و ادویه‌های شما اصلا به خورد اون سوسیس نره. یعنی طعما تفکیک شدن، طعما جدا جدان، در صورتی که ما میخوایم یک طعم یک نواخته خوشمزه درست کنیم. پس قرار نیست ما اینا رو مواد رو جدا جدا سرخ بکنیم. حالا در ادامه میبینیم که چجوری این سوسیس قراره بشه اونی که باید بشه. خب دیگه این میره روی دور تند فکر کنم، درسته؟ یه نکته خیلی مهم، شاید مهمترین نکته پخته سوسیس هندی یا سوسیس بندری این نکته باشه. اون نکته چیه؟ اینه که پیاز و سوسیس تایم پختشون با هم متفاوته. یعنی شما اگه بخوای اون پیاز نرم لطیفی داشته باشی که واقعا زیر زبونت هم حس بشه هم له نشده باشه ولی سفتم نباشه، اون پیاز رو داشته باشی، احتمالا سوسیست از دست دادی، سوخته. یا برعکس اگه بخوای سوسیست اندازه باشه قطعا پیازت درست سرخ نشده. برای همین هم هست که میان جدا پیاز رو سرخ میکنن، اونا جدا سرخ میکنن. ولی خب راه حل درستش که طعما هم درست اصلا با هم دیگه اوکی بشه اینه که شما اول پیاز رو بپزیش. یعنی پیاز اول سرخ نشه که اون حالت رشته های پیاز دیگه مواد و طعمو به خودشون نگیرن. شما اول پیاز رو میپزی. ما پیاز ها رو میریزیم توی مایتابه با یک کم آب و یک کم زردچوبه.
پیاز وقتی پخته شد آبش هم ما تحت هیچ عنوان بلانچش نمیخوایم بکنیم، یعنی نریزیمشون توی آب جوش و بعد بخوایم اون آبو بریزیم، چون طعم اون پیازمون، اون طعم کاراملیه خیلی خوشمزه‌ای که پیاز میده و اون عطر و طعم پیاز از دست میره توی اون آب. ما آبشو نگه میداریم، یکم آب یکم زردچوبه میذاریم این پیاز نرم بشه، چقدر حالت شیشه‌ای بشه و زیر دندون اون حس سفتی شاید دست بده، یعنی نرم بشه. و بعد میریم مرحله بعد که ببینیم باید چی کار کنیم. ببین پیازمون رو میریزیم، آبم یکم، تقریبا نصف لیوان. اگر بعد دیدیم آب کمه، چون حالا بسته به ضخامت پیاز، بسته به ظرفتون، بسته به حرارت شعله متفاوت میشه اینکه این پیاز تو چه تایمی اون میزان نرمی که ما میخوایم داشته باشه. اگر بعد از اینکه پیازمون رو پختیم دیدیم هنوز به اون بافتی که میخوایم نرسیده، خیلی کم مجدد بهش آب اضافه میکنیم تا جایی که به اون بافتی که میخوایم برسه و آبش هم تموم شده باشه. برای همین خیلی آبو کم کم اضافه میکنیم. فعلا میذاریم این پیاز یکم بپزه و نرم شه. درش هم اگر بذارین اول کار خیلی خوبه. بهتر و قشنگتره که سوسیس رو شما توی این مرحله به صورت مورب ببرین. توی سوسیس هندیتون قشنگتر میشه. ضخامتشون هم اگر ببینین 7-8 میله، نه خیلی کلفته نه خیلی نازکه، چون میخوایم در یه تایم کوتاهی بپزه ولی خیلی هم نازک نباشه که بسوزه. یه ضخامت مناسب. برای سوسیس هندی اکثرا سوسیس آلمانی استفاده میکنن، به خاطر اینکه حالا بتونه طعم را شاید بهتر بگیره و خب لازم هم نیست از سوسیس خیلی گرون قیمتی استفاده کنین. ما قراره غذامون رو با ادویه ها و چیزایی که داریم طعم دارش. فلفلمونم خیلی ریز خورد میکنیم و با فلفل دلمه هامون تو مرحله‌ای که خواستیم فلفل دلمه رو اضافه کنیم اینا رو هم اضافه میکنیم. طعم تند لذت بخشی میده بهش. اولیه مقداری کمی زردچوبه به پیازمون میزنیم. یه کوچولو میخوایم پیازمون زرد بشه. کم دیگه هم آب اضافه میکنی. چرا خیلی الان زردچوبه نمیزنیم؟ چون نمیخوایم حالا، چون تو اون مرحله بعد هم قراره این پیاز رنگ بگیره. الان فقط میخوایم یه کوچولو این آبش زرد بشه، کمک میکنه پیازا خیلی بهتر حالت شیشه‌ای هم بشن. یه سری مواد قراره بافت غذای شما رو تغییر بدن. مثل چی؟ مثلا اون مقدار نمکی که شما توی خمیر برای پیتزا اضافه میکنی، کارش به جز حالا بحث طعم، کارش در واقع به تأخیر انداختن عمل تخمیره. یا درصد نمک مثلا شوریجات تخمیری که درست میکنیم مثل خیارشور و حالا اون سس فلفلی که حالا به صورت تخمیری درست میشه، یا حالا هر در واقع شوریه تخمیری دیگه، این درصد مهمه، چون اگه کم و زیاد بشه اصلا کلیت اون غذای شما یا اون متریال شما متفاوت میشه. ولی یه سری جاواز اون درصدها، طعمها، ادویه ها، نمک، فلفل، اینا صرفا طعمه و سلیقه. اینه که درصد دقیقی واقعا این که من بگم دقیقاً 50 گرم به ازای
نیم کیلو سوسیس شما رب بزنین. نه، من اینجا الان تقریبا 400-500 گرم سوسیس داشتم، حدود مثلا 80-90 گرم 100 گرم رب میزنم. ضمن اینکه رب با هم متفاوتن، پس هر کسی به سلیقه خودش باید در واقع رفتار کنه. ما کاری که انجام میدیم ربمون رو میریزیم، به ازای ربی که میریزیم 1 قاشق در واقع چای خوری، حالا من چون بیشتر میریزم، زردچوبه میریزیم. فلفل قرمز خیلی تو این غذا مهمه، یعنی دیگه هندیه دیگه، تنده، یعنی باید ذاتش تند باشه. حالا کم تر میخوان بریزیم ولی حسرش نکنید. و پودر سیر درجه 1 پودر سیرم میریزیم. میتونین سیر تازم تفت بدین، اونم خیلی خوبه. و فلفل سیاه تازه سابیده شده برای اینکه عطرش بمونه. با تأخیرم گفتم 10 سال بعد. خب اینم فلفل سیاه، 1 کوچولو اینه که ترکیبش کردیم، 1 کم هم آب بهش میزنیم که رقیقش کنیم و بعد باید چا کنیم. خب ما فلفل دلمه و فلفل قرمزمونو 1 کم که پیازا دیگه مونده بود که حالا دیگه آبش تموم بشه اضافه میکنیم بهش که اینا هم یه تفت بخوره، یعنی قبل از تفت خوردن یه حرارت ببینه، منظورم اینه. و عطر فلفل دلمه آزاد بشه. خب خیلی کلن من پراپخشم. خب 1 کم آب جوش میریزیم، سسمون رو باش رقیق کنیم. نمکم کاملا سلیقه‌ایه، چون بعضیا حالا چون با خیار شور خورده میشه این ساندویچ، میگن اصلا خیلی نمک نزنیم چون خود رب شوره، ولی خب من 1 کوچولو نمک هم میزنم به سس. خب غلظت سسم خیلی غلیظ نگیرین، باید یه حالتی شبیه ببینین ماست شله. اگه اینجا نکنید سس باید اینجوری باشه که بین مواد بتونه کامل پخش بشه. آقا ما خودمون بعد میخوریم، ما دست توش میکنیم، تو رستوران سعی میکنیم دست توش نکنیم، ولی هنوز. خب پیازامون آماده شد، نصفشو با اینو با سس با سیب زمینی ها میخوام قاطی کنم. این سیب زمینی ها یه کمش هم میذارم بمونه. پیازامون هم که اینجا آماده شده که میریزیم روی این مواد. نصفش هم میذاریم برای ترکیب کردن با اون سوسیس. نصف سسمونم با این ترکیب میکنیم. خب
نیم ساعت 1 ساعت میذاریم این استراحت کنه، بعد سرخشو میکنیم. این سوسیسامونم میریزیم داخل اینجا با ما بقیه پیازمون. یعنی این کفگیر خوردن داره. خب این هندیمون 1 ساعت مونده. تغییر رنگشو کاملا میتونی ببینین، یعنی وقتی تو مواد بمونه اصلا قابل قیاس با اون بندری یا هندی که اول کار گذاشته بودیم نیست. تغییر رنگ کاملا مشخصه. این یکی هم که داریم میبینی، حالا این تو ظرف شیشه‌ای هم هست، کاملا تغییر رنگش مشخصه و خب به همین تبع طعمش هم فرق کرده. خب حالا تا اینا یکم دیگه بمونه و بعد بخوایم سرخش کنیم، ما مواد داخل ساندویچمون آماده میکنیم. گوجه رو خواستین خورد کنی، حالا این یه چیزه، گوجه خورد کردن کار خاصی نداره، ولی یه نکته کلا شما اگه خواستین گوجه قشنگتر خورد بشه، ببینی وقتی نصفش میکنی از این وریش که پوست نداره خورد کنی، باعث میشه اگر چاقوتون یکم هم تیز نباشه گوجه له نشه، قشنگ خورد بشه. ببینی حتی اگه چاقو تیز نباشه، اگه چاقو تیز باشه که خوب میبره و میره، مشکلات هم نداره. خب گوجمون خیار شورا هم سعی کنین مورب ببرین، قشنگ تره. خب بریم سراغ کاهو. کاهو رو میخوایم یه جور خوشگلی ببریمش. کاهوتون رو نصف کنی اینجوری بذاری، خیلی برش های ریز، یعنی کاغذی ببریمش. حالا نشونتون میده. زخامت کاهو رو ببینی نازک، مثل وقتی که داری سبزی خورد میکنی، خیلی کاهو رو کلوف نگیری، هم خوشگل تره هم خوشمزه تر میشه. چیزی که خوشگل تر بشه خوشمزه تر هم میشه، چون مغزتون بهتون میگه این خوشمزه تره. خب بندریمون رو میریزیم بپزیم. بچه ها یه نکته ببینیم، این ساندویچ یا قدیم، حالا خودتون هم که ببینید هم جدیداشون هم میدن، میگن رو سنگ میپزن. سنگ چیه؟ همون چدنه و یکی از بهترین ظروف برای سرخ کردن و این کارا ظروف چدنیه. مثل حالا همین ظرف چدنی که میبینین، تنها ایرادش اینه که یکم سنگینه ولی خب خراب نمیشن، آسیب نمیبینن، زنگ نمیزنن. چرا؟ البته زنگ زدن تنها ایرادشونه، ببخشید نمیشکنه، هیچ مشکلی پیدا. درست فقط شما وقتی میشورینش بذارین خشک بشه، یعنی همون موقع بذارینش روی حرارت که خشک بشه، هیچ آسیبی نمیبینه به جز زنگ زدن و فوق العاده ظروف خوبی هستن. هم ظرف استیل هم ظرف چدنی جز بهترین ظرفای ممکن برای کار کردنن، یعنی از سالم ترین ظرفان. من خواهش میکنم که اصلا از ظروف روحی یا همون آلومینیومی، از ظروف تفلون اینا تا جایی که میشه واقعا استفاده نکنیم.
این ظروف واقعا ظروف خوبی نیستن. بسیار بسیار مقالات اثبات شده هست که مشکلاتی که اینا ایجاد میکنن، مثلا ظروف روحی هم آلومینیومی، اینا مشکلاتی که درست میکنن مشکلات مغزیه، مثل بیماری های مثل آلزایمر و پارکینسون. درصد آلومینیوم بررسی هایی که انجام شده تو مغز این آدم خیلی زیاد بوده و خب توصیه شده که اصلا از این ظرف استفاده نکنید. در مورد تفلون هم که اصلا حالا برین تحقیق کنین در مورد شرکت دوپونت، همون شرکتی که اصلا اولین بار این ماده رو اختراع کرده، میبینین که این ماده اصلا چه مشکلاتی درست کرده و کماکان داره میکنه و صرفا فقط بازی پول و قدرت تو دنیا نمیذاره که اینا حذف بشن. توصیه همینه که بهترین ظرف ها ظروف پیرکس شیشه‌ای و همین چدن و استیل هستن. از ظرف های دیگه برای مصارف عادی استفاده نکنین. حالا میخوان یه کنسروی بجوشونین یا اینا اوکی، ولی برای سرخ کردن، برای تماس مستقیم با مواد غذایی واقعا توصیه نمی‌کنم این کارو بکنی. ما ایرانی‌ها خیلی توی تقسیم زمان و اینا واقعا ما خیلی خوبیم، ما دقیقیم، ما همه کارامون سر تایمه، حتی خودمونم نمیتونیم بهش نخندیم. خب به سبک ساندویچ یا هم میخوایم برای خودمون ساندویچ بگیریم. نونو از این وسط پاره میکنیم، دستمون رو نباریم، با تشکر. میخوایم نصف این ورشو بندری میگیریم، نصف اون ورش هندی. نظرت چی؟ ترکیبی مثلا دو چاره فروپاشی روانی میشه. ساعت 4 بعد از ظهر ما تازه داریم غذا میخوریم. وای بذار من یکمشو بخورم اول. هنوز نرسیدم به مواد، بذار برسم. طعمش داره میاد. الان کامرامن داره یه جوری بدی نگاه میکنه، منظورش تو دلش داره میگه زهر ما رو بخوری. من 4 ساعت اینجا گرسنه وایسادم. به نظرم کوکو اومده. وایسا این هم مال کوکوه، داغه. باید صبر کنی بابا سرد شه.